در هر نوع خطی که کار میکنیم رابطه دوایر معمولی و دوایر معکوس نسبتشون با هم، نسبتشون با خط زمینه، با کلمه بعدی، با کلمه قبلی، اینها خیلی مهم بررسی بشه. و مخصوصا توی خط نسخ یک جاهایی که یک سری کلماتی پیدا میشن که مثلا سه تا ه یا سه تا جیم، حالا مهم نیست که ه باشه یا ج باشه، شکلشو منظورمونه. مثلا اینجا کلمه حجج، الان ما ه داریم و دو تا جیم، میتونیم بگیم سه تا ه یا سه تا جیم پشت سر هم داریم. اولا شکل نوشتن اینها خیلی مهمه و ثانیا رابطه ای که با حرف قبلی دارن بسیار بسیار مهمه. یعنی شما اگر این کلمه رو بالاتر ببری، پایین تر ببری، سمت چپ ببری یا بیاری سمت راست نزدیکترش کنی، دیگه اون حسی که بایستی نسبت به این کلمه داشته باشی که مثلا دلپسند باشه، دلچسب باشه، دیگه ایجاد نمیشه. حتما باید سر جای خودش باشه. ولان کلمه حجج و کلمه بیان اگر دقت کنیم نقطه نون، نقطه جیم، جیم دومی، کسره‌ای که زیر نقطه جیم هست، اینا همه دقت شده، همه اینا حساب شده هست. و اگر که دوست دارید میتونید شما هم بنویسید، نقطه رو جای دیگه بگذارید تا تجربه کنید که اگر نقطه رو جای دیگه بذارید به چه شکلی در میاد.